حافظ در این غزل که همطور که فرمودین از غزل‌های عرشی حافظه، حقیقتاً عرشیه، عمده ترین مسائل عرفانی رو مطرح کرده که شاید از این مسائلی که در این غزل مطرح شده در کل عالم عرفان مهمتر نباشه. عالم عرفان، اصلا کلمه عرفان شناختن حق تبارک و تعالی است. عرفان یعنی شناخت. بله. حالا سخن اینه که این چه شناختیه؟ شناختن خدا چگونه است؟ اصلا شناخت یعنی چی؟ شناختن یعنی چی؟ ما یه شناخت معمولی داریم که امور دنیا رو میشناسیم، حتی شناخت علمی، طریقش تجربه است، آزمایشه، یا حتی استدلاله، میبینیم، میفهمیم، تعقل میکنیم، استدلال میکنیم. اینا شناخت همش، شناخت طبیعت، شناخت کهکشان، شناخت همه چیز، اموری که در مقابل ما هست. حالا این شناخت یا تجربی است یا استدلالی است و امثال ذلک. آیا شناخت خدا چگونه میسره؟ تو آزمایشگاه با تجربه میشه خدا را آزمایش کرد. یه امر مادی است که با میکروسکوپ، با تلسکوپ بشه مورد مشاهدهش قرار داد. شما اجرام رو با تلسکوپ میبینیم. اجرام عالم میکرو و مایکرو، میکرو و عالم ذرات رو و عالم نهایت در نهایت ریز و خرد رو با میکروسکوپ میبینیم. عالم دور هم با تلسکوپ، موجودات دور رو. این مشاهده حسی است. استدلال هم که استدلال عقلی و منطقی. حالا خدا رو چگونه با تلسکوپ میشه دید یا با میکروسکوپ؟ با هیچ کدوم. حتی استدلال هم به اندازه کافی نیست، به اندازه لازم. استدلال فقط اینو میگه که خداوند هست، چه صفات. بله این راهه. استدلال به شما میگه خداوند که واجب الوجود هست و حالا که کامله این صفات هم صفات کمالیه داره. تا اینجا میرسید. این نوعی از شناخت البته، ولی شناخت واقعی نیست هنوز. مشاهده نیست. یعنی یه موجود کامل و ذاتی که داره این صفات هست، اما چجور میشه باش تماس گرفت؟ فلسفه اینو به شما نمیگه. این راهش عرفانه. عرفان همون عقل تصفیه شده است. عقل هی تسعید میشه، یعنی بالا میره و هی تصفیه میشه. هرچی بالا میره تصفیه میشه، هرچی بالاتر بره پاکتر میشه. این همون چیزی که عرفا عنوان تجلی بهش میدن. ببین در کتب آسمانی مثل تورات و انجیل و قرآن کریم همشون از خلقت صحبت کردن که خداوند عالم رو آفرید، خلق. قرآن میگه خلق السماوات والارض، آفرید، خلق کرد. البته کاملا درست. و آفریدن به حقه، البته که آفرید از خدا. ولی همواره در تصور آفرینش، وقتی آدما کلمه خلق و آفرینش رو تصور میکنند، حتی در آیین زردشت بندهش هست. حالا در تورات و انجیل و قرآن خلق هست. در آیین زردشت که این طرفی سامی نیست، ایرانیه، و حتی ادیان هندی کلمه بندهش مطرحه. بندهش یعنی هم آفرینش، یعنی بن یعنی اصل رو میدهد. بندهش یعنی اصل آفرینش. بن یعنی اصل، بن اساس، دهش هم دادن. بندهش یعنی خدا آفریده. اما حالا چه بندهش فکر کنیم، چه خلق فکر کنیم، همواره در تصور انسان چنین جلوه میکنه که خالق از مخلوق جداست. خالق یه طرفه، مخلوق یه طرفه. مخلوق که خالق نیست. بله. خالق هم که مخلوق نیست. بله. یه اثنینیت، دوییت اینجا ظاهر میشه. اجتناب ناپذیر دوییت. خالق به ما هو خالق مخلوق نیست، مخلوق به ما هو مخلوق خالق نیست. یه دوییتی هست. دوییت که شد تقابله. مخلوق در مقابل خالق واقع میشه. خدا خالقه، مخلوقش در مقابل. شما یه چیزی که خلق میکنی، این کتابی که مینویسی، این کتاب مقابل شماست دیگه.
خودت این طرفی کتاب مقابلت. حالا من خواهم از شما سوال کنم، خدا مقابل داره؟ نه. اصلا میتونه داشته باشه؟ نه. یه چیزی در مقابل خدا باشه، ولو مخلوق خودش، ولو مخلوقش، که بیاد مقابلش وایسته بگه حالا من مخلوق تو هم، و به زبان مخلوق بگه من مخلوق تو هم، حالا اینجا وایستم، تو خالق من اونجا وایسته، منم مخلوقم اینجا. مثل عبد و رب. مثل عبد و رب. حالا عبد من در مقابل رب میتونه بگه تو ربی من بندتم، حالا وایستم اینجا مقابله. تصورشو بکن، اصلا خدا مقابل داره یا نه؟ سوال من اینه، میشه برای خداوند مقابل تصور کرد؟ نه. چرا نه؟ اینجا اجازه بدین یه تحلیل فلسفی بکنیم. اب نداره. بله. هر مقابلی مقابل خودشو محدود میکنه. احسن. نمیکنه؟ چرا؟ همه موجودات با غیر خودشون محدود میشن. هیچ موجودی به خودی خود محدود میشه؟ نه. هر موجودی چرا محدود میشه؟ مقابل خودش مقابل داره. یعنی یه چیز دیگه جاشو تنگ میکنه. اگر چیزی نبود که جای یه موجود رو تنگ کنه، محدودیت چه معنی میداشت؟ هیچ چیزی به خودی خود محدود نیست. هر چیزی محدود میشه به چیزی که حالا یا ضدشه یا مثلشه. ممکنه مثلش باشه، ممکنه ضدش باشه، غیر خودش باشه. هر غیری محدود میکنه. میگه تو اینجا توی، حالا من غیر تو هم. آیا برای خداوند غیر چگونه تصور کنیم؟ چون غیر متناهیه. غیر متناهی غیر داره؟ نخیر. عرفا به این مسائل عقلانی توجه داشتن. این که میخوام بگم عرفا عقلانی بودن، من همیشه اصرار دارم که عرفا اون توش عقل تصفیه شده و تسعید شده، بالا رفته و پاک شده. اینا اومدن از کلمه تجلی صحبت کردن. نه اینکه کلمه آفرینش بد باشه، اونم به جای خودش درسته، خلق درسته، ولی اینو باید معنیشو فهمید. عرفا برای اینکه بهتر این کلمه خلق رو توضیح بدن، اومدن از کلمه تجلی صحبت کردن. تجلی. حالا تجلی یعنی چیه؟ یعنی ظهور. تجلی، البته ظهور هم واژه عربیه، تجلی هم عربیه، ولی ما میفهمیم معنیش. الان دیگه فارسی شده است برای ما. تجلی جلوه است. ببین از تعالی الان شما یه جلوه‌ای برای من داری. یعنی همین که من از شما درک میکنم، من جلوه شما رو میبینم. من به ذات شما راه ندارم آقای لاریجانی. من به ذات شما هرگز راه ندارم. من از شما چی درک میکنم؟ شما یه جلوه‌ای برای من داری، در قیافتون، در صورتتون، در لباستون و در سخنانتون. حتی ممکنه که جلوه ظاهری باشه، به بدن و صورت و لباس و ظاهر و بشره باشه. ممکنه شما اندیشه هاتون رو به صورت کلام برای من جلوه کنید، یعنی در سخنانتون اندیشه‌تون جلوه میکنه برای من. به جلوه شما راه دارم، ولی جلوه شما خود شماست. جلوه شما از شما جدا نیست. جلوه از متجلی جدا نیست. هر چیزی برای ما ظاهر میشه. ما اشیاء رو چشم میبینیم، به باطن اشیاء ما راه نداریم. ظاهرش میبینیم. ظاهر همین خودشه. خودش برای ما ظهور پیدا میکنه. حالا خداوند که ذات پاک لا یزال ازلی و ابدی و غیر متناهی است، جلوه میکنه. ما با تجلی حق، اصلا خود ما هم تجلی حقیم. خود ما هم تجلی حقیم. اندیشه ما هم تجلیه. اصلا چیزی جز تجلی نیست. توجه کن چه عرض میکنم. این عالم تجلی حقه. اما تجلی از متجلی جدا نیست. تجلی مقابل متجلی نیست. توجه کن چه عرض میکنم. تقابل ندارن. تجلی و متجلی تقابل ندارن. برابر هم نیستن. ظاهر و ظهور اون ظاهر مقابل هم نیستن. یکی هن. عرفا برای اینکه این اثنینیت رو نبینن، که شرک میدیدن در دویت، چون خداوند ضد نداره و ند نداره. این خود خداوند هم فرموده لیس کمثله شیء. این حالا اگه کاف زائده بگیریم، حتی زائده هم نگیریم، به همین معنیه. یعنی چه مثلش نیست، چه مثلش هم بگیم یعنی مثل. وقتی مثل نداره، مثل هم نداره. اما از یک کاف زائده بگیر یا زائده نگیری، این مهم نیست. مثل نداره. اگه مثل نداره، اون وقت ضد داره. به طریق اولا نداره. وقتی مثل نداره، ضد هم نداره. لا ند له ولا ضد له ولا مقابل له. عرفا به این نکات ظریف عقلانی توجه داشتن. اینی که گفتن حق تعالی تجلی، ولی ظهور و ظاهر یکیه.
تجلی همون متجلی است در یه مرتبه پایین تر. پس عالم تجلی حقه، خود ما تجلی حقیم و اندیشه ما تجلی حقه.